مسواک برقی بهتره یا مسواک معمولی؟ چرا اکثر دندونپزشکا توصیه میکنن که شما از مسواک برقی استفاده بکنید؟ آیا یک مزیت خاصی داره؟ آیا این دوتا مسواک میتونن برای ما معایبی هم داشته باشن؟ از کدومش بهتر استفاده بکنیم و از چه سنی کدوم نوع مسواک توصیه میشه و خیلی چیزهای خوب دیگه که قراره به صورت خلاصه شده توی این ویدیو از من بشنوید. پس مثل همیشه سلام، خیلی ممنونم که اینجایید. به مدیمایند خوش اومدید. یادتون نره که همین الان ویدیو رو لایک بکنید و اگر فکر میکنید این ویدیو ممکنه برای فردی مفید باشه حتما باهاش به اشتراک بذارید. پس بریم ببینیم که هر کدوم از این دو مسواک چطوری کار میکنن و اینکه به طور جداگانه اول بررسیشون بکنیم و ببینیم که چطوری هن. مسواک معمولی همون مسواکی هستش که همه ما از بچگی باهاش آشنا هستیم و با دست یا استفاده از حرکات دورانی یا جلو عقب دندون هامون رو تمیز میکنیم. مهمترین نکته در استفاده از مسواک معمولی کنترل فشار و تکنیک صحیح مسواک زدنه. مورد بعدی مسواک برقیه که با استفاده از یک موتور کوچیک باعث به وجود اومدن حرکات سریع ارتعاشی میشه و دندون هاتون رو تمیز میکنه. خودش به قولی کارهای خودش رو انجام میده و شما لازم نیست کار خاصی بکنید. حالا بیایم ببینیم که فواید هر کدوم چه چیزی هست. در مسواک معمولی خب اولین فایدهش قیمت مناسبشه. دومی کنترل کامله. شما میتونید به طور دقیق فشار و زاویه مسواک رو کنترل بکنید و سومی هم دسترسی راحتشه. حالا مسواک برقی اولین فایدهش برداشتن بهتر پلاکه. مطالعات خیلی زیادی انجام دادن و دیدن مسواک‌های برقی خیلی موثرترن در برداشتن پلاک و جرم دندون. دومی استفاده راحته. شما لازم نیست حتی تکنیک خاصی بدونید. روشنش میکنید و خیلی راحت میتونید مسواک بزنید. مورد بعدی تایمرهای داخلی هن. خیلی از این مسواک ها تایمر دارن و به شما کمک میکنن که مطمئن بشید که حداقل 2 دقیقه دندون هاتون رو مسواک میزنید. حالا بیایم راجع به معایبشون صحبت بکنیم. خب به طبع مسواک معمولی نیاز به دونستن تکنیک صحیح مسواک زدن داره. اگر درست مسواک نزنید پلاک هایی روی دندونتون باقی میمونن و به مرور زمان باعث مشکلات جدی مثل پوسیدگی میشید. مورد دوم در مسواک های معمولی این هستش که اگر فشار بیش از حد روی لثه و دندون بیارید مشکلاتی رو ایجاد میکنید، چون تکنیک درست رو نمیدونید خیلی هاتون و فکر میکنید که هر چقدر که فشار بیشتری بیارید بیشتر تمیزتر میکنید این مکانها رو، با این فشار لثه و مینای دندونتون رو از بین میبرید. و مورد سوم، عیب سوم این هستش که شما اکثرا زمان رو از دست میدین. یادتون میره که چند دقیقه است دارید مسواک میزنید، آیا تمام سطوح رو مسواک زدید یا یک بخشی بدون اینکه شما زمان کافی رو بگذرونید باقی مونده. حالا معایب مسواک برقی این هستش که هزینه خیلی بالایی داره و اون باتری که درش استفاده میشه ممکنه که خیلی سلامت نباشه برای محیط زیست ما. مسواک معمولی اگر با فشار زیاد و نادرست استفاده بشه میتونه باعث عقب نشینی و تحلیل لثه بشه و مینای دندونتون رو از بین ببره. ولی این قضیه توی مسواک برقی کمکی متفاوت تره، چون سنسور دارن احتمال آسیب به لثه ها خیلی کمتره و این به شما خیلی کمک میکنه که فشار زیادی روی لثتون نیارید و مینای دندونتون رو هم از بین نبرید. حالا کدوم نوع مسواک برای چه کسایی مناسبه؟ برای کودکان مسواک های برقی که مخصوصشون هست از 3 سال به بالا خیلی بیشتر توصیه میشه، برای اینکه بچه ها تکنیک درست مسواک زدن رو نمیدونن و شاید خیلی هم دوست نداشته باشن مسواک بزنن. پس این میتونه مثل یک بازی باشه براشون و زمان مسواک زدن رو براشون خوشایندتر میکنه. مورد بعدی افراد مسن یا کسایی که مشکلات حرکتی دارن براشون مسواک برقی بیشتر توصیه میشه چون راحت تره. و مورد بعدی افرادی هستن که تکنیک درست مسواک زدن رو رعایت نمیکنن. اگر شما توی مسواک زدن دقیق نیستید و تکنیک درست رو نمیدونید، من بهتون توصیه میکنم که از مسواک برقی استفاده بکنید برای اینکه یک کمکی راحت تره. حالا مسواک شما بعد هر 3 ماه یک بار عوض بشه. اگر از مسواک معمولی استفاده میکنید هر 3 ماه یک بار باید مسواکتون رو عوض بکنید چون برس مسواکتون از بین میره. اگر از مسواک برقی استفاده میکنید هم هر 2-3 ماه یک بار باید سری رو عوض بکنید. پس این در هر 2 مسواک یکی هست. اگر تکنیک خوبی بلدید اون ویدیویی که من براتون توضیح دادم همینجا الان به صورت کارت میذارم و هم در انتهای ویدیو
ویدیو رو دوباره براتون میذارم. اگر تکنیکتون خوب هست، دندون پزشکتون گفته که همه چی خوبه با کاری که انجام میدید، لثه هاتون تحلیل نرفته، مینای دندونتون از بین نرفته، با تکنیک اشتباه مسواک زدن میتونید از همون مسواک معمولیتون استفاده بکنید و دلیل خاصی نداره که شما حتما بعد از مسواک برقی استفاده بکنید. ولی اگر احساس میکنید که نمیدونید چطوری باید مسواک بزنید، زمان کافی رو صرف نمیکنید، همیشه دندون هاتون پر از جرم هست و دندون پزشکتون میگه که مینای دندونتون از بین رفته یا لثه هاتون تحلیل رفته، بهتون توصیه میکنم که از مسواک برقی استفاده بکنید، برای اینکه بهتون کمک میکنه که بهداشت دهان و دندانتون رو ارتقا بدین. اگر از مسواک معمولی استفاده میکنید و هنوز نمیدونید تکنیک درست مسواک زدن چه چیزی هست، حتما این ویدیو که این ور یا این ور میذارم رو ببینید، برای اینکه هم بهتون توضیحش رو دادم و همین که تکنیک درست مسواک زدن با مسواک معمولی رو بهتون یاد دادم.